در تلویزیون اندیشه. من محمد امینی در بخش دیگری از سری برنامه های کلمه پاسی رو با شما خواهم بود. همون گونه که از رخت من پیداست، من در یک سفر شاید نیمه تفریحی هستم، چند روزی است، و این است که بدون کراوات در برابر تلویزیون دوربین را ظاهر میشم. در واقع باید بریم کراوات ها رو جا گذاشتم در جایی و میبخشید. من همواره در این برنامه ها کوشش میکنم که این اتیکت کار تلویزیونی خودمون رو همواره حفظ کنم. ولی به هر روی پس از برنامه چند روز گذشته من در برگی از تاریخ که به نقد نشست سازمان مجاهدین نشستم و گفتم که آیا به راستی مردم ایران شایستگی یک بدیل و آلترناتیو و جایگزینی بهتری رو در برابر جمهوری اسلامی، جایگزینی بهتری رو از مجاهدین غرب و مریم رجوی در برابر آقای خامنه‌ای و سازمان مجاهدین غرب و این تشکیلات دهان پرکن شورای ملی مقاومت و چیزی از این دست رو ندارم، که البته میدانیم این شورای ملی مقاومت همان سازمان مجاهدین است به اضافه دو سه تا اشانتیون. اینا یه دوری شمار بسیاری رو گرد خودشون در همون سالهای نخست آمدن آقای رجوی و آقای بنی سعد به پاریس گرد آورده بودند و یکی از نخستین قربانیان این رفتار سازمان مجاهدین خود آقای بنی سعد بود و سپس رفته رفته دیگر نیروهای سکولار از این شورا جدا شدند. و در این سالها خیلی هم از خود مجاهدین جدا شدند و ماجراهای زیادی رو با ما در میان گذاشتند. ولی پس از سخنان من یکی از هم‌میهنانی که برایشان احترام زیادی هم قائل هستم و باشنده پاریس هم هست و میدانم که با دیدگاه های سازمان مجاهدین هیچ نزدیکی نداره، ولی خورده به من گرفت در یک گفتگوی تلفنی هنگامی که در پاریس بودم که آیا امینی شما فکر نمی کنید بالاخره این آدم ها با این همه جانفشانی ها و کشته هایی که دادن باید نسبت به اونها اندکی با مهربانی بیشتر سخن گفت؟ نه این است که ایشان می گفتن من هوادار و هواخواه مریم رجوی باشم یا بخوام ایشان در واقع کاری در ایران بشوند، ولی نسبت به این گروه با این همه کشته و با این همه جوانانی که به هر روی در راه ایران خودشون رو به قول ایشان شهید کردن، دوستیست که دارای گرایش‌های دینی هم هست، خب نسبت به ایشان باید با اندکی احترام بیشتر یاد کرد. و چنین بی‌محابا به آب نزد و برخورد به اونها به این تندی نکرد. یکی دو ایمیل هم در این زمینه داشتم که برخی میگفتن که شما به اندازه کافی تون نبودید نسبت به اونها، و برخی همین خورده رو میگرفتن که خب بالاخره چه کار باید بکنید، دست کم این گروه شهید داده، کشته داده. خب شاید مریم رجوی هم مانند خیلی های دیگر که از ایده های انقلاب اسلامی غیره بریدن و امروز باورمند به سکولاریسم شدند، باورمند به جدایی دین و دولت شدند، یا شاید هم به گفته خودشون بودند، شاید ایشان هم واقعا باورمند به این کار شده باشد. شما چرا این فرصت رو به ایشان نمیدهید؟ چرا این برخورد یک سویه رو به سازمان مجاهدین و خانم مریم رجوی دارید؟ البته پیام هایی هم از راه ایمیل و تکست و غیره گرفتم که در خور اندیشه ها و رفتار خود سازمان مجاهدین است و ناسزاهایی که به زبان می‌آورند. این دوستانی که اشاره می‌کردند، حتی اشاره کردند به پیکره‌ای که من از دیدار خودم با آقای بنی سعد در یکی از تارنماها گذاشتم روی برگ یک کلمه تلگرام هم آمده، میگفتن خب آقای بنی سعد هم نخستین رئیس جمهور تا حدودی مورد پذیرش آقای خمینی بودند، ولی شما امروز با ایشان نه تنها مینشینید و گفتگو میکنید و عکس یادگاری میگیرید، بلکه در کنفرانسی در کل هم با هم شرکت میکنید و تا حدود زیادی تفاهم نشان میدهید.
خب شاید خانم مریم رجوی هم چنین شده باشه. اشاره بیشتر این دوستان و بیشتر ایرانیانی که تا حدودی یک سمپاتی های هنوز به این سازمان مجاهدین دارند، بیشتر از هر چیزی درباره این جوانانی است که عضو این سازمان بودند و کشته شدند در این سالهای گذشته، از همون دوران پیش از انقلاب 57، اونهایی که در دوران مخالفت با رژیم پهلوی کشته شدند و اونهایی که پس از اون کشته شدند، همه اینها رو و من شاهد بودم، خودم در تهران در همون سالهای نخست انقلاب شاهد بودم که طرفداران آیت الله خمینی و انقلاب اسلامی با این جوانها چه رفتاری میکردن. یعنی در خیابان اونها رو واقعا زنده زنده حالا تیکه نمی کردن، ولی همونجا میکشتند. اینها رو من به یاد دارم و به راستی هم باید گفت که در آغاز کار خیلی ها نسبت به اینها امیدوار بودن و بسیاری این رو مطرح میکنن که شما امروز چرا چنین دیدگاهی دارید و من میخواهم رمز و راز دیدگاه های امروز خودم رو با شما در میان بگذارم و بگویم چرا از دیدگاه من برآمدن سازمان مجاهدین خلق و خانم مریم رجوی به جای ولایت فقیه جمهوری اسلامی در ایران فاجعه آمیزتر از جایگزینی جمهوری اسلامی به جای رژیم پهلوی خواهد. یعنی اگر امروز کسانی نادم و پشیمان هستند که چرا رژیم گذشته ایران رو برانداختند تا جمهوری اسلامی به جای اون بنشیند، من با قاطعیت خدمت شما میگویم که اگر میدانم که چنین نخواهد شد، زبانم لال، اگر خانم مریم رجوی به جای آقای خامنه‌ای بر اریکی قدرت در ایران بنشیند، شما با افسوس دنبال آقای خامنه‌ای و روحانی و آدم های از این دست خواهید گشت و میگویم چرا. من یادم هست در دبیرستان البرز که بودم، معلمی داشتیم، آموزگاری داشتیم به نام آقای بوذری. این آموزگار زبان فارسی ما بود، در ادبیات فارسی بود. البته واژه ادب واژه فارسی است، نباید با الف به جمع بسته بشود، ولی از اون چیزهایی است که همه پذیرفتن. آموزگار ادب فارسی بود و زبان فارسی، آدم بسیار با دانشی هم بود، هم در همون زمان آموزگار شرعیات ما هم بود. این آقای بوذری در گذشته، خیلی سالهاست در گذشته، خیلی هم خوش می‌نوشت، خط خوشی داشت، دوستی دینی هم با پدرم داشت و پدرم یک پیکره‌ای از اون رو که با عمامه بود یک بار به من داد که من رفتم سر کلاس درس به اون نشان دادم که پدر من زیر اون پیکره نوشته بود آخوند خر، خیلی پوزش میخوام. و این آقای بوذری خیلی برافروخته شد و از اون پس هوای منو داشت که مبادا من عکس رو با عمامه عباب عمامه دیگران نشان بدم، چون کد و شلواری شده بود. خب در اون روزگاری که من در دبیرستان البرز بودم در دهه 40 خورشیدی، نیمه دوم 40 خورشیدی، ملا بودن در جامعه شهری ایران عمومی بود، پسندیده نبود که آدمی که درس در البرز میدهد، آن هم آدمی که با دانش و فهم و شعور زیاد بود، این آدم یه موقعی آخون بوده باشه. ولی به هر حال آقای بوذری یه موقعی آخون بود. یاد دارم یک همکلاسی ما داشتیم که بعدها عضو سازمان مجاهدین شد و کشته شد، نام اون رو نمیآورم اینجا، و اون خیلی مذهبی بود. از اون زمانی که من به سختی حتی ته ریش داشتم، اون ریش میذاشت و نماز میخوند و خیلی باورمند به ترتیب های دینی بود. و یک بار در کلاس شریعت از این آقای بوذری پرسید که آقای بوذری، معنای این عبارتی که علی ابن ابی طالب یا امام حسین گفتن که امروز میدانیم که دروغ هست، اونها نگفتن، البته اسنادی هم در دست نیست که اونها چه گفته باشن، چون نخستین سندهایی که درباره اونها در آمده خیلی پس از میان رفتن و در گذشتن و کشته شدن اونهاست. ولی به هر روی این واژه، این عبارت، واژه های ان الحیات العقیدة و الجهاد یعنی چی؟ شو برگشت و
نگاه کرد به این آدم و گفت حرف بی ربطیه، گوش نکن. و رد شد. گذشت و سالها دیرتر که من در جوانی در دوران دانشجویی دستی از سیاست هم پیدا کرده بودم و علاقمند شده بودم و نخستین بار نوار سخنان آقای شریعتی رو در یکی از سخنرانی‌هاش در ارشاد حسینی ارشاد شنیدم و سپس با دیدگاه‌های سیاسی گروه‌های مختلف آشنا شدم، دوباره این موضوع مطرح شد که زندگی یعنی عقیده و جهاد، داشتن یک عقیده و جهاد و جهاد در راه این عقیده. آقای خمینی هم آمد این رو برجسته تر کرد و بیشتر آخوندها هم بر این پافشاری میکنند که بله زندگی یعنی داشتن عقیده و جهاد، و کسانی هم که مجاهدین رو برجسته میکنند روی همین چیزها پافشاری میکنند که اینها این همه شهید دادن، این همه کشته دادن. پاسخ من این است که اگر میزان درست بودن اندیشه ها در میزان کشته شدن آدم ها برای اون اندیشه ها باشد، امروز باید فاشیزم ایدری و سوسیالیسم استالینی رو حلوا حلوا کرد. 24 میلیون نفر در دوران استالین در جنگ میهنی کشته شدند، مردم اتحاد جماهیر شوروی. این 24 میلیون کشته گواه بر درستی دیدگاه های استالینی در اونجا نبود، اینها سرزمینشون پاسداری میکردن. میلیون ها آلمانی در ارتش هیتلری کشته شدند. در تاریخ ایران هیچ گروهی به اندازه سپاه پاسداران کشته نداده، چه در جنگ ایران و عراق و چه در جاهای دیگر. نگاه کنید به میزان کشته های سپاه قدس در سوریه، در عراق. نگاه کنید به میزانی که داعشی ها در این سالها کشته دادند. نگاه کنید به میزانی که القاعده کشته داد میدهد، شهید میدهد، جانباز تحویل میدهد، آدم هایی که به خودشون بمب میبندند و به میان بازار میروند. اگر وفاداری به یک عقیده، به یک داوری و کشته شدن در راه اون معیار درستی اون داوری باشه، ما گروه های زیادی رو در جهان داریم که کارهای بسیار بسیار پرتحوی و به یه معنا گستاخانه و شجاعانه انجام دادن و در راه اون کشته شدن، از چپ و راست و مذهبی، ولی به ویژه گروه های مذهبی، اونهایی که براستی ایمان داشتن. در جنگ جهانی دوم ژاپنی ها با باور به اینکه به جای بهتری خواهند رفت، با هواپیما خودشون رو به کشتی های آمریکایی میزدن، خلبان های ژاپنی. خودکشی بر پایه عقیده کم نیست، یا کشته شدن در راه داوری ها و باورهایی که انسان ها داشتن بد نیست، کم نیست. چه کسانی که به امید رفتن به بهشت کشته میشوند، جوان های بدبختی که میمین میرفتن در جنگ ایران و عراق، اونهایی که بهشون وعده داده بودن که در بهشت چندین دختر باکره گیره اونها خواهد افتاد، چه اونهایی که با باور به سوسیالیسم، کمونیسم در همین دوران کنونی پس از اینکه یک ماجرای بسیار بسیار دردناک هسته‌ای در یکی از پایگاه‌های تولید انرژی هسته‌ای ایالات متحده اتحاد جماهیر شوروی در دوران گورباچوف روی داد، کسانی می‌دانستند که خواهند بود و رفتن و اون کانون این فاجعه رو خاموش کردن، سیمان روش ریختن و کشته شدن، برای میهن سوسیالیستی فداکاری کردن. قدر اونها رو باید دانست. در این جای گفتگو نیست که جوانان بسیاری با ایمان به این که ایرانی بهتر میخواهند، زندگی بهتر برای مردم ایران میخواهند، به نام سازمان مجاهدین خلق کشته شدن. من فکر نمی کنم اونهایی که در فروغ جاویدان یا در دیگر کارزارهای ماجراجویانه آقای مسعود رجوی، خانم مریم رجوی کشته شدن، برای مسعود و مریم خودکشی کرده باشن. نه، فکر می کنم در درون احساسشون، باورشون سربلندی ایران بوده و باید اونها را ارج نهاد.
اما زندگی تنها عقیده و جهاد نیست. کدام عقیده؟ کدام داوری؟ کوشش برای به کرسی نشاندن کدام اندیشه؟ اینکه شما در راه یک اندیشه کوشش و کوشنده باشید و در راه اون حتی فداکاری کنید و جان بدهید، اگر این اندیشه یک اندیشه تبهکارانه، یک اندیشه تبعیض‌گرایانه، یک اندیشه فاشیستی، یک اندیشه دشمنانه با زندگی بهتر مردم جامعه و جهان باشد، زندگی شما تباه شده، جان خودتون هدر دادید. زندگی داشتن یک ایده درست و کوشش در راه اون است، نه هر ایده ای. کسانی که برای حفظ جمهوری اسلامی امروز در عراق و سوریه و یمن و ایران می جنگند و حتی حاضرن کشته بشوند، چه ارجی باید برای اونها قائل شد؟ صرفاً این که می خواهند کشته بشوند، به آن دنیای بهتر بروند، باید برای اونها ارج نهاد؟ چرا؟ برای چه زندگی می کنند و کوشش می کنند؟ برای زندگی بهتر برای مردم ایران؟ نه. کسی که در قالب سپاه قدس می رود و در سوریه از رژیم بعثی بشار اسد در راه کشتن مردم سوریه پشتیبانی می کند، چرا باید جانبازی او رو ارج نهاد؟ چرا باید او رو برجسته کرد و گفت کار نیکی انجام می داد؟ مگر اون خالد استانبولی که اون جنایت رو در مصر کرد باید به خاطر اینکه در راه عقیده کشته شد او رو ارج نهاد؟ نه. داشتن عقیده کافی نیست. کدام عقیده؟ باور به چه چیزی؟ اینجاست که تفاوت دیدگاه آدمی مانند من با سازمان مجاهدین است. مجاهدین ادعا میکنن که این همه شهید در تاریخ ایران دادن. درست دادن، ولی من میگویم سپاه پاسداران از شما بیشتر شهید داده، کشته داده. ولی واژه شهید رو ما از این فرهنگ سیاسی خودمون یک بار و برای همیشه باید پاک کنیم. این واژه بسیار سنگین مذهبی رو که هنوز هم ازش بهره گرفته میشه. شهید یعنی چی؟ شهید چرا؟ شهادت چیز خوبی است؟ چیز خوبی نیست. زندگی چیز خوبی است. دوست داشتن زندگی و زیبایی های زندگی چیز خوبی است. چرا که شما هنگامی که زندگی رو دوست داشته باشید، از آزار به زندگی دیگران هم پرهیز میکنید. هنگامی که مرگ برای شما هیچ بیم و حراسی به وجود نیاورد، این مرگ رو برای دیگران هم خواهان خواهید بود. مرگ چیز خوبی نیست. زندگی چیز زیبایی است. زندگی رو باید ستایش کرد. زیبایی های زندگی رو باید ستایش کرد و زیبایی های زندگی دیگران رو باید خواست، نه مرگ رو برای خود و دیگران. برای هیچ کس نباید مرگ خواست. مرگ یک پدیده طبیعی است. سرانجام سراغ ما خواهد آمد. اما نباید این فرایند رو شتابان کرد. در راه سیاست، هدف، ایدئولوژی، ایمان، مذهب، کارهایی که انجام میدهند، میروند و در یک بازاری بمب منفجر میکنند و صدها جوان و پیر و زن و مرد و کودک بیگناه رو میکشند و سپس میگویند این شهادت در راه یک آرمان بزرگتری است. اینها اگر بیگناه باشند به بهشت خواهند رفت. شما کی هستید که تصمیم میگیرید برای مردم؟ مردمی که دلشون میخواد زندگی کنن، کودک 7 سالی که هنوز مزه زندگی رو نچشیده، شما چه حق دارید تصمیم بگیرید که میخواید او رو فنا کنید چون شاید به بهشت برود؟ بهشتی که معلوم نیست باشد یا نباشد. به داوری من زندگی همینجاست، چیزیست که در دست دارید. بازگردم به موضوع مجاهدین خلق. کدام آزمون و رفتار این سازمان در درازای این 40 سال چنین گواهی رو به ما میدهد، چنین نشانی رو به ما میدهد که اینها در آینده دموکراسی در ایران خواهند ساخت؟ نگاه کنید به رفتاری که این گروه در از آغاز شکل گرفتن این شورای ملی مقاومت با کسانی که با مسعود رجبی مخالفت داشتند انجام داد. نگاه کنید. یکی که اونها رو هر کس که کوشش کرد از این گروه جدا بشود بدنام کردند، پرونده ساختند، متهم به وابستگی به رژیم کردند، حتی برخی رو تهدید به مرگ کردند. هر کس از این گروه جدا شد برای او پرونده سازی کردند. در درون اون گروه کوچکترین مخالفتی با دیدگاه های آقای مسعود رجبی کسی نمیتوانست داشته باشه. حتی در درون سازمان مجاهدین
آدم هایی که از این سازمان جدا شدن میگویند، مینویسند و میدانند که آقای مسعود رجوی پار برخی از مخالفان خودش رو به جبهه جنگ با جمهوری اسلامی فرستاد، میدانست کشته خواهند شد و از شر اونها راحت بشود. سپس نگاه کنید به این فاجعه ازدواج آقای مسعود رجوی با همسر یار نزدیکش، که این خانم از او جدا شد که زن آقای مسعود رجوی بشود و سپس چند سالی در تبل و دهل، در تبل کوبی در دهل نواختن که انقلاب ایدئولوژیک در این سازمان شده. از همخوابگی و نزدیکی آقای مسعود رجوی با خانم مریم رجوی که پیشتر همسر یکی دیگر از رهبران این سازمان بوده، انقلاب ایدئولوژیک در این سازمان به وجود آمده. آخه اینها در دوران مدرن به نظر شما شوخی نیست؟ ما از این پرت و پلاها رو از منبر 40 سال است که در جمهوری اسلامی از رادیو تلویزیون و منبر شنیدیم. صدها سال است مردم ایران از راه منبر خرافات آخوندها شنیدن. حالا یک آدم ظاهرا مدرنی به نام آقای مسعود رجوی و یارانش این اندیش های بسیار بیمارگونه رو به عنوان انقلاب ایدئولوژیک در قامت سیاست به خورد مردم دادند و امروز ما میگویم اینها یک گروه مدرن هستند. مدرن؟ گروه مدرنی که ازدواج دو نفر انقلاب ایدئولوژیک و از بین رفتن بیماری ها رو ایجاد میکنه. بروید و نگاه کنید به آرشیو مقالات این گروه، نوشتارهای این گروه در نشریات رسمیشون که چه افسانه هایی درباره این ازدواج درست کردن، چه کسانی آمدن مجبور شدن یک یک از خودشون انتقاد کنن که انقلاب ایدئولوژیک رو باور نکرده بودن و عرق شرم بر پیشانی خودشان بنشانن که چرا انقلاب ایدئولوژیک رو باور نکرده بودن، که همه بیماری ها از نقرس و بواسیر و کزاز و عرض کنم درد شکم و سر و همه چیز رو علاج میکرد در این سازمان. اگر شما به انقلاب ایدئولوژیک سازمان مجاهدی که ازدواج آقای مریم رجوی، مریم ابریشمچی با آقای مسعود رجوی، سپس نگاه کنید به دستورهایی که آقای رجوی صادر میکرد، کدام شفافیت که ما باید خبر مرگ ایشان رو از یک نماینده امنیتی دولت عربستان در کنفرانس پیشین اینها در پاریس بشنویم که معلوم هم نیست درست بوده باشد. یکی از برنامه سازان تلویزیونی که در لندن هست و آشنایی زیادی با این گروه داره، هیچ نزدیکی با اونها نداره ولی میشناسه اینها رو، در یه برنامه جالبی که بسیار هم جالب بود به این برخورد کرد و گفت ایشان احتمالاً زنده است در اردن یا تونس زندگی میکنه، فردا هم دوباره سر بلند میکنه به نام امام زمان، زنده شده. ولی از این فراتر بروم، خانم مریم رجوی میگویند که گام نخست برای دموکراسی در ایران به رسمیت شناختن شورای ملی مقاومت از سوی دولت‌های اروپایی است. یعنی این شورا رو باید به رسمیت بشناسند و خانم مریم رجوی که رئیس جمهور برگزیده شوراست، یعنی این شورا آمده و خانم مریم رجوی رو عنوان رئیس جمهور برگزیده انتخاب کرده، نه رهبر گروه، نه سخنگوی گروه، رئیس جمهور مردم ایران. شما چگونه می توانید به چنین نوع نگاهی پیش درآمد یک دموکراسی در ایران ببینید و باور داشته باشید که بر پایه چنین نوع کاری اینها نشانه هایی از یک دموکراسی آینده رو به ما خواهند داد؟ گروهی که از پیش بدون هیچ گونه انتخاباتی، حتی بدون انتخابات درونی، بدون که ما بدانیم چند نفر رأی دادند، یک آدمی را آورده، آدمی که به دلیل پنبستر شدن با پایگزار سازمان مجاهدین در دوره پس از انقلاب آقای مسعود رجوی به جایگاهی رسیده و ایشون شده خانم اول سازمان مجاهدین و سپس مظهر انقلاب ایدئولوژی و سرانجام جانشین همسر، که هیچ این همسری هیچ اعتباری نباید در یک گروه دموکراتیک برای کسی به وجود بیاورد. یعنی ملکه سازمان مجاهدین خلق شده رئیس جمهور مردم ایران، در سرزمین در گروهی که ملکه شهبانوی سازمان رهبر سازمان می شود و سپس می شود رئیس جمهور مملکت ایران و بناست به عنوان رئیس جمهور بر ایران حکومت بکنه برای مدتی به اعتبار خودشون،
شما چه نشانی از دموکراسی خواهی این گروه رو میتوانید ببینید؟ کجای رفتار این گروه نشانی از یک نوع دموکراسی در آینده ایران خواهد بود؟ گروهی که با پول کلان سیاستمداران سوخته غربی رو در واشنگتن و در پاریس جمع میکنه تا اونها هورا بکشن برای خانم مریم رجوی، به راستی دموکراسی برای ایران ارمغان خواهد کرد در آینده که ما باید امروز دلسوز کشته شدگان این سازمان باشیم؟ دلسوز هستیم. هر کسی که در راه کوششی برای جامعه ایران کشته شود باید نسبت به اونها دلسوز بود، حتی به اونهایی که نادانسته در راه پشتیبانی از این حکومت در جنگ در زد و خورد ها کشته شدن، جوانهایی که در راه جنگ ایران عراق جان باختن، جوانهای 16-15 ساله، مگه نباید برای اونها دلسوز بود؟ اینها که نمیدانستن که چه میکنن، اینها در راه مملکت کشور میهن که به اعتبار اونها در قالب این حکومت نمادین شده بود رفتن به کشته شدن، فکرم میکردن میرن بهشت، برای اونها باید دلسوز بود. اما ایده رو که نباید ستایش کرد، اندیشه رو که نباید ستایش کرد. اندیشه سازمان مجاهدین خلق اندیشه زهراگین برای آینده ایران است. هیچ نشانی از دموکراسی در این اندیشه نیست. سکولاریسم و جدای دین و دولت تنها به این معنا نیست که کسانی بیایند و ادعای اون رو بکنند، که البته ایشان میگویند در این زمین ها تندروی هم شده. نمیدانم معنای تون روی در زمینه چیست. جدای دین و دولت یک رفتار نمادین و استوار دموکراتیک است. یعنی ساختارهای فرمان روایی کشور باید زمینی باشند. ملت باید، مردم باید در راه قانونگذاری و در راه سازماندهی نهادهای اداری کشور مستقیم دخالت بکنند. قدرت دولت، منشأ قدرت دولت اراده ملت است. همه فرمان روایی از اراده مردم باید سرچشمه بگیرد، نه اراده خانم مریم رجوی و دستچینی از آدمهایی که هورا کشیشان هستند و سپس سیاستمداران سوخته ایالات متحده آمریکا و اروپا، اونهایی که با پول آمدند. فکر نکنید آقای جولیانی و دیگران از سر دلسوزی برای مردم ایران جمع شدند. برخی از اینا حتی نمیدونن روی نقشه ایران رو نشان بدهند. دلسوزی اونها برای منافع خودشون، جیب خودشون، حتی منافع ملی آمریکا هم اونقدر برایشون بهایی نداره. اینها بدون پول به هیچ کجا نمیرن. یا امروز پول گرفتن یا وعده هایی گرفتن که در آینده امکانات بیشتری به اونها داده بشه. این ساختن دموکراسی در ایران، مردم ایران در جنوب ایران برای آب جانبازانه به خیابان بیاورند، بیایند. دختران ایران به دلیل کنار نهادن حجاب زندانی بشوند. مردم ایران به راستی جان بر کف در راه به دست یافتن آزادی و دموکراسی جان ببازند، کوشش کنند، به زندان بیفتند، شکنجه ببینند. خانم مریم رجوی و آقای جولیانی برای ما دموکراسی بسازند. این دموکراسی نیست که من و شما میخواییم. این سازمان پدیده پلیدتر از آن چیزی است که در گذشته بود. شما نگاه کنید، از پس وعده های دروغین آیت الله خمینی در زیر درخت سی این فاجعه بیرون آمد. امروز که ما رفتار سازمان مجاهدی رو در پیش روی خودمان داریم، جدا انتظار داریم اگر اون زمان از زیر درخت سیب و وعده های دروغین این فاجعه آفریده شد، این بار از این رفتاری که در پیش روی ماست دیدیم فاجعه دیگری آفریده نخواهد شد. سازمان مجاهدین منادی آزادی در ایران نیست. منادی یک دوره دیگر خطرناک برای جامعه ماست. و وای بر جامعه‌ای که یک گروهی مانند گروه هوادار خانم مریم رجوی جایگزین گروه هواداران و پیروان آقای خامنه‌ای بشن. اجازه میدهید که ترانه‌ای رو که کارگردان ارجمند برنامه آقای امیر برای ما فراهم کردن نگاه کنیم. من رشته سخن رو دنبال
خب همیانان گرامی، با سپاس فراوان از جناب امیر و این گزینش بسیار زیباییشان، رشته سخن رو دنبال می کنم. دو پرسش بسیار بسیار ارزشمند در این روزهای گذشته از دو همیهن از ایران رسیده و من در زمان بازمانده از برنامه به اونها پاسخ می دهم. نخست اجازه بدهید که این رو با شما در میان بگذارم که برنامه های بنیاد آینده در این چند هفته آینده غنی‌تر خواهد شد، چون برنامه تازه به این برنامه ها افزوده خواهد شد، خواهید دید و خواهید پسندید. اما برویم بر سر این دو پرسش. پرسش نخستی که گمان می کنم شاید در اندیشه خیلی از شما باشه این است که در واقع خلاصه اون این است که آیا می شما که این نقد رو به این نشست های درمانده در خارج از کشور کردید، واژه درمانده را هم ایشونش استفاده کردن، درست هم است. نشستی که در واشنگتن بود که نمایندگان چند گروه قومی و گروه های دیگر گرد هم آمدن و یکی از تلویزیون ها گرداننده برنامه بود، نشست مجاهدین در پاریس و پاره نشست های دیگری که من به اونها خورده گرفتم که در کشورهای گوناگون با هزینه های دانم و دانی برگزار شد. پرسش ایشان این است که شما که به همه این نوع نشست ها خورده میگیرید و مخالف این هستید که پول از دولت های خارجی مانند عربستان و اسرائیل و آمریکا و دیگران باید گرفت، چه پیشنهادی برای پدید آوردن یک زمینه گذار از جمهوری اسلامی دارید؟ من بر برنامه آینده به درازا به این خواهم پرداختم، اما اجازه بدید در اینجا یک پاسخ کوتاهی بدم. نخست این است که من سخت بر این باور هستم که جنبش سیاسی درون ایران و مردم ایران، جنب و جوش های اعتراضی مردم ایران راهگشای پیدا شدن یک راهکار برای گذار جمهوری اسلامی خواهد. رهبران آینده ایران در کوران جنب و جوش درون کشور پرورش پیدا خواهد کرد. خارج هم میتواند نقش داشته باشد. این است که من پیشنهادی که دارم و داشتم و در این راستا با خیلی هم گفتگو کردم این است که ما باید گام برداریم به سوی برگزاری یک پشت کنفرانس ها در خارج از کشور، از سوی شخصیت های سرشناس و آدم های روی همرفته سالمی که میدانیم وابستگی ندارند. مهم نیست چه دیدگاهی، از خانواده های فکری گوناگون کنفرانس های باید برگزار بشود، دستچینی از افراد که هر کدوم از این آدم ها یه پیوند ها و روابطی هم با آدم های درون ایران داشته باشند، یعنی آدم هایی رو در اونجا هم با خودشون همراه کنند و از دل این کنفرانس ها رفته رفته و این دیالوگ سرانجام یه کنفرانس بزرگ مرکزی رو وجود بیاید، یعنی ما بتوانیم یک نیمه مجلسی، نیمه نشستی به وجود بیاوریم که حالا نیمه نشست منظورم نیمه مجلس نه اینکه نیمه باشد، بلکه یک ساختاری به وجود بیاوریم که این ساختار اگرچه از میان افرادی که در خارج از کشور هستند ولی با گفتگو و اندرس خواهی از کسانی که میدانیم در ایران در کار پوشش هستند، البته باید نام اونها پنهان بمانه، با از پشتیبانی اونها باید برخوردار باشه. این چنین مجموعی اون وقت باید کوشش کند پشتیبانی گروه های مدنی رو در جهان جلب. دولت ها به نظر من گام درستی نیست. پشتیبانی گروه های مدنی حقوق بشری، گروه های مدنی هوادار گذار خشونت پرهیز، حتی پارلمان های کشورهای مختلف، نمایندگان پارلمان ها، همه اینها مثبت است و من فکر می کنم چنین کاری شدنی است و کوشش هایی در این زمینه آغاز شده و امیدوارم به انجام برسه. و فکر نمی کنم گرفتن پول از دولت‌های خارجی، اون هم پنهانی، راهی برای دموکراسی در ایران بگشاید. این پول‌هایی که به طور پنهانی گرفته می‌شود و آشکار هم نیست، حاشا می‌کنند که ما پول گرفتیم، اینها تعهد داره. دولت عربستان، اسرائیل، ایالات متحده آمریکا به کسی پول در راه خدا نمی‌دهند. پول میدن و از شما چیزی میخوان.
و این پول های پنهانی گرفته شده و هزینه هایی که برای این نوع کنفرانس ها برگزار می شود برای تعهد هایی است. فراموش نکنید که آقای چلبی رو کوشش کردن با هواپیما و سپس هلیکوپتر در بغداد فرود بیاورند و ایشان رو رهبر آینده دولت عراق بکنند. عمر دولت آقای چلبی چند ماهی بیشتر به درازا نکشید، همان گونه که عمر دولت پیمان 1919 هم چند ماهی بیشتر به درازا نکشید. ما باید ایران رو به دست ایرانیان بنا کنیم و در این راه از پشتیبانی جهان هم باید برخوردار باشیم، و اگر هم بناست برای هزینه هایی از نهادهای بین‌المللی پولی گرفته بشود، اینها باید آشکار، شفاف، با گزارش و با بررسی و بازبینی و سرپرستی نهادهای بین‌المللی باشد. نه اینکه هر کسی هر کاری خواست بکنند. می‌دانید همین سال همین گروه‌های قومی تا چند اندازه پول از وزارت دفاع آمریکا و گروه‌های دیگر گرفتند. در عراق پول رو جعبه جعبه پخش می‌کردند و جعبه جعبه به گروه‌های ایرانی و اپوزیسیونی که در اونجا پایگاه داشتن میرسید. فکر نمی کنم همه این پول ها هزینه براندازی جمهوری اسلامی شد. باور دارم که و آگاهی دارم که برخی از این پول ها به افرادی رو در جاهای دیگه جهان به جایهای رساند، امکانات بهتری برای زندگی اونها فراهم کرد. پرسش دومی که بسیار بسیار بنیادی است و بارها در گفتگوها و سفرهایم با اون رو برو بودم این است که شما که با چنین استواری برای یک پارچگی ایران ایستاده اید و با قومگرایی مخالف هستید، پیشنهاد شما برای رفع نابرابری های زبانی، فرهنگی، قومی در ایران چیست؟ آیا اصلا باور دارید که چنین نابرابری های وجود دارد؟ این پرسش رو که از همیهنان کرد از من کردن، همیهنان کردی که با گروه‌های قومی مخالفند ولی میدانند و باور دارند که در ایران ما با تبعیض‌های فراوانی روبرو هستیم. پاسخ من خیلی آشکار است. نخست اینکه اجازه بدهید که مطمئن بشم که من به پایان زمان نرسیدم. نخست اینکه آزادی و دموکراسی یکی از مهمترین زمینه‌های رفع تبعیض در جامعه است. چون یکی از زمینه‌های تبعیض در ایران تبعیض دینی است. این نابرابری‌هایی که ما در رفتار با مردم بلوچ و کرد می‌بینیم یکی از دلایل اون سنی بودن اونهاست. دولت شیعی مذهب نسبت به اونها تبعیض روا می‌داره. دموکراسی جدایی دین دولت این بخش تبعیض رو کاهش خواهد داد، دست کم در ساختارهای حقوقی. اما در زمینهای دیگر هم باید کار کرد. زبان فارسی زبان ملی ماست، زبان اداری ماست، زبان سراسری ماست، اما مردم در گوش و کنار ایران به زبانهای گوناگون، زبانهای مادری گوناگون سخن میگویند و این یکی از رمز و رازهای ماندگاری ایران است که با مردمی از تیر و تبارهای گوناگون در کنار هم هستیم. چند زبان، زبانهای چند میلیونی در ایران هست. زبان ترکی آذربایجانی، زبان کردی، زبان عربی، زبان گیلانی، زبان مازندرانی، اینها زبانهای بلوچی، زبانهای گروهای گسترده ای از مردم با اون سخن میگویند. زبانهای دیگری هم در ایران وجود دارند، بیش از 200 اندیکی. زبانها زبانهای گروه های کوچکتری از مردم هستند، زبان مادری گروه های کوچکتری هستند. باور من این است که یکم زبان مادری باید آزادانه در دبستانها درس داده بشند، یعنی در هر کجایی که شماری از کودکان از سال اولی که به مدرسه می روند تا پایان دبستان زبان مادری غیر از فارسی دارن، یک شماری رو باید تعیین کنیم، مثلا 15 نفر 20 نفر باید آموزگار و کلاس برای اونها داشت که زبان مادری خودشون رو خواندن و نوشتن رو یاد بگیرن، سخن گفتن که در خانه یاد بگیرن،
ولی خواندن و نوشتن رو هم یاد بگیرن که این زبان فراموش نشود. یعنی در هر مدرسه در تبریز باید زبان نوشتاری و خواندن زبان ترکی به کودکان یاد داده بشن. باید در کردستان مردم زبان کردی رو بیاموزن، یاد بگیرن، فراموش نکنن. هر کجا، در قوچان. دو دیگر این که انحصار دولت بر رسانه ها باید از میان برود. یعنی دولت نباید هیچ انحصاری در رادیو تلویزیون در ایران داشته باشد. می توان یک رادیو تلویزیون نیمچه دولتی داشت که بودجه اون دولت تعیین کنه، ولی رادیو تلویزیون نیاز به گرفتن امتیاز نباید داشته باشد. تا اونجایی که تابعیت از قانون دارن به حریم حقوقی دیگران تجاوز نمی کنن، یعنی نمی نوعی تلویزیونی رو به وجود بیارن که در این تلویزیون ناسزا به دیگران بگوین، داشتن رادیو تلویزیون در ایران باید آزاد باشه. و بنابراین یک شهروند کرد می تواند یک رادیو یا تلویزیون کردی در سنندج یا مهاباد یا هر گوشه و کنار دیگر ایران به راه بیندازد. و اگر مردم این رو نگاه کنند و از راه بازرگانی از اون پشتیبانی بکنند، این تلویزیون ماندگار می شود. به هر زبانی، هنگامی که شما انحصار دولت رو در این زمینه از بین میبرید، دست مردم رو برای گسترش فرهنگ خودشون باز میکنید. سبب این که انتشار روزنامه و چاپ کتاب نباید تابع دستور دولت باشه. مردم باید بتوانند به زبانهای گوناگون در ایران کتاب منتشر کنند و اگر خواننده داشته باشه این فرهنگ گسترش پیدا کنه. چهارم این که باید در حوزه های دانشگاهی رشته های آموزش یا بررسی زبان های گوناگون بومی ایران رو وارد کرد و اینها رو تشویق کرد. از این هم من فراتر می روم. باید در هر گوشه و کنار ایران که یک زبانی بر زبان های مردم زبان مردم همسایه تأثیر می گذاره، ما باید کانون های تأثیر نهادن اقتصادی و اجتماعی و سیاسی و فرهنگی به وجود بیاوریم تا مردم تبریز بتوانند بر فرهنگ مردم باکو و آنکارا و استانبول تأثیر بگذارند، نه برعکس. سرانجام هم باید زمینه اقتصادی کارهای انجام داد. در زمینه اقتصادی یکی از راهکارهایی که در دنیا آزمون شده، هم آموزشی و هم اقتصادی، تبعیض مثبت است. یعنی شما در جامعه ای که در اون تبعیض منفی وجود داشته میایید و تبعیض مثبت به کار میبرید. مثلا در نمونه ایالات متحده آمریکا برخی یا بخشی از پیمانهای دولتی تنها میتواند به شرکتهایی داده بشود که این شرکتها رو اقلیت اداره میکنه. یک زن، یک سیاه‌پوست، یک بومی آمریکا، کسانی که به عنوان اقلیت شناخته شدن، تشویق وضعیت اقتصادی اونهاست. چرا پروژه های توسعه اقتصادی در کردستان، در بلوچستان، در دیگر نقاط ایران، چرا نباید هنگامی که بودجه دولتی برای اونها هزینه می شود این پیمان ها رو به پیمانکاران محلی داد، اونها رو در واقع برجسته کرد، اجازه نداد یه پیمانکار اصفهانی بتواند در اونجا این پیمانکاری رو پیش ببره. مردم رو از نقطه نظر اقتصادی تشویق کرد. حوزه آموزشی هم چنین است. در دانشگاه ها رو باید به روی مردم بومی هر منطقه گشود، سهمیه برای اونها تعیین کرد. یعنی در دانشگاه زاهدان باید سهمیه ای برای مردم بلوچ زبان وجود داشته باشد، حتی اگر نمره آدم هایی که وارد دانشگاه می شوند از دیگران کمتر باشه. تبعیض مثبت یعنی تشویق افراد برای که وارد یک کارزار کلان اقتصادی اجتماعی فرهنگی جامعه بشن. اجازه بدهید که این رشته سخن رو هفته آینده دنبال کنم و اون رو باز کنم و با شما آزمون‌های کشورهای مختلف رو در این زمینه در میان بگذارم. تا هفته آینده، روز روزگار بر شما خوش بود.